23مین نشست شورای وزیران خارجی کشورهای عضو سازمان همکاری‌های اقتصادی یا خود ایکا در شهر دوشنبه در بوستانسرای حکومت تاجیکستان برگزار شد و در اینجا طور اطلاع دادن مسائل همکاری‌های اقتصادی و تجارتی موردی بررسی قرار گرفت که در دایره این سازمان چگونه اون طرح‌هایی که پیشنهاد شدند باید از جانب کشورهای عضو سرمایه‌گذاری شود و این موضوع اصلی این نشست بود. نشست مذکور ساعت 10 صبح به وقت دوشنبه آغاز به کار کرد، اما خبرگزاری‌های خارجی به اینجا راه داده نشدند. چند خبرگزاری‌های رسمی در اینجا شرکت نمودند و تمام. در پایان این نشست نمایشگاه هنرهای مردمی کشورهای عضو یعنی 10 کشور عضو سازمان همکاری‌های اقتصادی برگزار شد که در اونجا اصلا هنرهای دستی خود را پیشنهاد مردم نمودند و از صبح بر وقت امروز ساکنان شهر دوشنبه اصلا بینندگان این نمایشگاه کشورهای عضو این سازمان بودند. به این نمایشگاه همچنین پس از جلسه شورای وزیران خارجه کشورهای سازمان همکاری اقتصادی به نمایشگاه آمدند و از این نمایشگاه با هنرهای کشورهای آذربایجان، ایران، ترکیه، تاجیکستان، ازبکستان، قرقیزستان دیدن نمودند. ضمناً در حاشیه این نشست روز 16 اپریل پرزیدنت تاجیکستان امام علی رحمان، وزیر خارجه ایران و وزیر خارجه افغانستان و همچنین دبیر کل سازمان همکاری‌های اقتصادی ایکا را به حضور پذیرفت و در رابطه با همکاری‌های تاجیکستان ایران و تاجیکستان افغانستان عاید به مسائل امنیت، همکاری اقتصادی و تجارتی را بررسی نمودند.